الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت همگی، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من قبل اینکه درس رو شروع کنم یه سوالی پرسیده بودم، این سوال رو پاسخ بدم بعد ادامه درس رو میگیم. سوال اینه که توی رابطه کراشوف که ما برای کره استفاده میکنیم، این مقادیر رو یا دانسیته‌ای که استفاده میشه چه دانسیته هایی هستش؟ از اینجا من توضیح بدم. کراشوف برای انتقال جمع اینطور نوشته میشه: این رو روی میو که معکوس کینماتیک ویسکازیتی است، میو روی رو هستش نو یا کینماتیک ویسکازیتی. اینو پس اصلا رو نمیخوایم، کینماتیک ویسکازیتی رو استفاده کنیم. در کجا؟ در شرایط فیلم استفاده کنیم، در دمای فیلم. ال طول مشخص است، جی شتاب جاذبه است. رو کجا بذاریم؟ رو در شرایط فیلم. در شرایط فیلم یعنی چی؟ وقتی انتقال حرارت نداریم یعنی غلظت فیلم رو حساب کنیم، غلظت متوسط فیلم رو. مثلا فرض بکنید شما اگر که سیستم گازی دارید، برای گاز می‌نویسید رو برابر هست با پی ام روی آر تی. فرض کنید مثلا اختلاف دما هم وجود نداره. خب خودمون رو درگیر تی فیلم نکنیم، فقط غلظت عوض شده، مثلا روی سطح نفتالین و در بالک جریان هوا. خب الان اگر که شما رو بخواید حساب بکنید، چجور حساب میکنید؟ با استفاده از جرم مولکولی متوسط مخلوط گازی روی سطح نفتالین توی رابطه پی ام روی آرتی جایگزین بکنید، یه دانسیته به شما میده. در بالک جرم مولکولی چون غلظت نفتالین دیگه اون مقدار نیست، تغییر میکنه، یه دانسیته دیگه به شما میده. متوسط این دوتا میشه روی فیلم. پس این چیزی که اینجا استفاده میشه روی فیلم. حالا اگه دما هم تغییر کرد که باز همین پی ام روی آرتی هم جرم مولکولی متوسط تغییر میکنه هم دما. اگه مایع بود، بر اساس اینکه میزان حلالیت چقدره و چه مقدار از مثلا نمک در آب حل شده، دانسیتهش تغییر میکنه. دانسیته ها به شما داده میشه، توی جداول هم موجوده، میتونید دانسیته فیلم رو که متوسط بالک و سطح پیدا کنید. میمونه این دلتای رو. پس همه اطلاعات در فیلم به جز دلتای رو. دلتای رو یعنی دو تا رو شما میخواید دیگه، یکی رو روی سطح، یکی رو توی بالک. پس رو روی سطح رو که الان گفتم چطور به دست میاد، پی ام روی آرتی برای گازها، یا با توجه به غلظت و حلالیت از روی جدول دانسیته و غلظت برای مایعات میتونید این رو بخونید. پس یه دانسیته کل برای سطح، یه دانسیته کل برای بالک. این دلتا رو تنها جاییه که شما دو تا دانسیته استفاده میکنید. بقیه دانسیته ها و خواص همه در شرایط فیلم هستن. پس این که چطور عدد گراشوف رو حساب بکنید. دقت بکنید عدد گراشوف H هم ممکنه وجود داشته باشه، یعنی شما هم ممکنه فری کانوکشن به خاطر اختلاف دانسیته در اثر اختلاف غلظت داشته باشید، هم فری کانوکشن به خاطر اختلاف دانسیته در اثر اختلاف دما داشته باشید. این دوتا با هم جمع بشن یا از هم کم بشن، یعنی این دو پدیده ممکنه به صورت همزمان هم وجود داشته باشن. ولی توی این مسئله‌ای که توی تکلیف شما داده شده فقط گراشوف دی هست. باید محاسبه بکنید که این مقدار دلتا رو توضیح دادم براتون به چه صورت. توی روابط مربوط به کره، ببخشید من میام پایین که این جدول رو یه بار دیگه با هم مرور بکنیم.
توی روابط مربوط به کره، این در حقیقت رابطه کره رو که نگاه بکنید، توی شرود صفر این اردگراشوف وجود داره. اگر رینولدز بالا باشه معمولا این خیلی قابل توجه نیست، یعنی اگر رینولدز گند شما بالا باشه این اردگراشوف خیلی مهم نیست. اما اگر رینولدز شما پایین باشه خب فری کانوکشن مهم میشه دیگه، چون هر چقدر رینولدز بیاد پایین‌تر، فورس کانوکشن ضعیف‌تر بشه، فری کانوکشن نسبت به فورس کانوکشن قابل توجه تر خواهد. این دو هم که مربوط به خود در حقیقت کاندکشن تنها، حالا کاندکشن توی انتقال جمع مربوط به دیفیوژن تنها، این ترم دیفیوژن مولکولیه، این ترم فری کانوکشنه و اون ترم رینولدز گند ترم در حقیقت فورس کانوکشن. یه رابطه دیگه ای که الان میخوام توی یکی از مثال‌ها استفاده کنم، بنابراین بد نیست که همینجا بهش اشاره بکنم. جریان داخل بسترهای ثابته. این روابط براش ارائه شده. دقت بکنید اینی که گفته اشمیت برابر با 6/10، این یعنی روابط برای سیستم بخار آب و هوا به دست اومده. اما به این معنی نیست که فقط برای این استفاده کنیم، برای گازها به طور کلی میتونیم از این استفاده کنیم به شرط اون رینولدزی که اونجا داره. وقتی میگه رینولدز گند یعنی عدد رینولدز رو بر اساس قطر پارتیکل های داخل بستر استفاده کنید، نه بر اساس قطر بستر. اگه میخواست بگه قطر بستر به جای رینولدز گند مینوشت چی؟ مینوشت رینولدز پریم. وقتی رینولدز پریم مینویسه تو کتاب تریبال یعنی قطر استوانه. وقتی رینولدز گند مینویسه یعنی قطر ذره، قطر کره. این مثلا فرض بکنید اشمیتش 168 تا 70600، یعنی این رابطه برای مایعات خوبه. برای گازها استفادهش نکنید. عدد اشمیت هولوش عدد مایعات، برای گازها استفاده نکنید. پس این دو تا رابطه بالایی مال گازها، این رابطه پایین مال مایعات. اعداد اشمیت رو اوردرهاشو در نظر. یه اطلاعات دیگه ای هم این پایین بهتون داده، چون میخوام تو این مثال استفاده کنم. بهتون گفته A برابر هستش با 6 در 1 منهای اپسیلون روی دی پی. اپسیلون تخلخل بستره. یعنی چی؟ یعنی کسر فضای خالی بستر. اگر شما داخل یه لوله استوانه‌ای یه تعداد گلوله کروی بریزی، همه حجم این لوله استوانه‌ای رو که پر نمی‌کنه. بین این ذرات کروی فضای خالی ایجاد میشه. اگر حجم همه این کره ها رو با هم جمع کنید، تقسیم بر حجم بستر بکنید، با فی نشون میدیم، یعنی ضریب حجمی جام. 1 منهای فی میشه چی؟ میشه کسر حجمی فضای خالی. با اپسیلون نشون میدیم، بهش میگیم تخلخل. همین اپسیلونی که اینجا ظاهر شد. A سطح ویژه است. یعنی چی؟ یعنی سطح همه کره هایی که در 1 متر مکعب از بستر شما وجود دارن. همه کره ها رو با هم سطحش رو جمع کنید، ببینید توی 1 متر مکعب چند تا کره وجود داره. بعد همه سطح اینا رو با هم جمع کنید، این میشه A یا سطح ویژه اصطلاحاً بهش میگیم. نشون دهنده سطح در تماس با سیال عبوری داخل بستر هستش به ازای واحد حجم. پس A رو اگه خواستید برای ذرات کروی فقط حساب بکنید، به این ترتیب حساب میکنید. اگر تخلخل رو داشته باشید میتونید از این رابطه A یا سطح ویژه رو حساب کنید. تخلخل هم خیلی ساده اندازه گیری میشه. شما بسترتون رو، شیر پایینش رو ببندید تا قسمت بالایی پر آبش کنید. این در حقیقت حجم خالی بستر رو به شما نشون میده دیگه، چون آب در جامد که وجود نداره، در فضای خالی رو آب پر میکنه. بعد شیر پایین بستر رو باز کنید، حجم آبی که جمع آوری میشه رو اندازه بگیرید، این میشه فضای خالی.
حجم کل بسترم که دارید، این فضای خالی به حجم کل بستر میشه اپسیلون. پس اپسیلون خیلی راحت اندازه گیری میشه. از روی اپسیلون شما میتونید A رو حساب کنید یا سطح ویژه بستر رو حساب کنید. پس این رابطه رو ما استفاده خواهیم کرد. خب برم حالا سراغ درس. ما تا الان در مورد استفاده از ضرایب انتقال جرم این رو بهش اشاره کردیم که اولین کاری که میکنید اینه که بر اساس هندسه‌ای که دارید میرید سراغ جدول 3-3 کتاب، ببینید رابطه‌ای برای اون هندسه وجود داره یا نه، از اون استفاده. دوم، اگر اونجا چیزی رابطه‌ای وجود نداشت میرید سراغ روابط انتقال گرما، روابط تجربی که برای انتقال گرما وجود داره برای ناصلت و رینولدز و پرنتر. اگر که اون روابط وجود داشت میاید از اون روابط استفاده میکنید، فقط ناصلت رو تبدیل میکنید به شروود، پرنتر هم تبدیل میکنید به اشمیت، از اون روابط استفاده میکنید. بعضی وقتا هست که یه شکلای غیر مرسومی وجود داره که شما روابطی براش توی مراجع نمیتونید پیدا کنید. اندازه‌گیری های زیاد هم سخته برای اون هندسه های غیر مرسوم. مثلا مواد آتشگیری هستن، مواد سمی هستن، توی آزمایشگاه نمیتونید آزمایش کنید اندازه گیری بکنید. برای اونا چی کار میکنید؟ برای سطوح غیر معمول یا مواد غیر معمول که کارباهاشون خطرناکه، بهترین کار استفاده از آنالوژی چیلتون و کولبورن هست. آنالوژی چیلتون کولبورن چی بود؟ ارتباط بین CF یعنی ضریب استکاک، ضریب انتقال حرارت و ضریب انتقال جرم رو بیان میکرد. میگفتیم JH مساویه با JD مساویه با CF دوم. ارتباطش با مومنتوم یعنی CF دوم فقط برای حالتهایی هستش که یک بعدی باشه جریان، ولی ارتباط بین JH و JD همیشه برقراره، میتونید همیشه استفاده کنید. با یه مثال توضیح بدم. مثال رو اینجا نگاه بکنید. یه هندسه غیر مرسوم داریم. غیر مرسوم یعنی چی؟ یعنی شکلش مثلا دایره نیست، کره نیست، نمیدونم استوانه نیست، این شکلی که ما داریم نیست، یه شکل غیر مرسوم. این رو در نظر بگیرید. ما هیدروژن رو در فشار اتمسفریک و دمای 38 درجه سانتیگراد روی این سطح با سرعت ظاهری 15 متر بر ثانیه عبور میدیم. حالا اینکه جهتش عمود بر اینه، موازی اینه، تو این مسئله خیلی مهم نیست. ما فقط میدونیم که با سرعت 15 متر بر ثانیه داره عبور میکنه. اندازه‌گیری های انتقال گرما روی این سطح، چون این هیدروژنه ما نمیتونیم اندازه‌گیری، هیدروژن آتشگیره، به شدت آتشگیره، گرون هم هست، نمیتونیم اندازه‌گیری های انتقال جرم و اینا انجام بدیم. به جاش اندازه‌گیری های انتقال حرارت روی این سطح انجام شده. اومدیم هوای اتمسفریک رو در دمای 38 درجه سانتیگراد از روی این سطح عبور دادیم، ضریب انتقال گرمای همرفت رو با تغییر سرعت هوا به دست آورد. پس اومدیم مثلا این جسم رو گذاشتیم توی آون، دماش رو رسوندیم مثلا فرض کنید به 80 درجه سانتیگراد، بعد از آون آوردیم بیرون، جریان هوا مثلا با سرعت 5 متر بر ثانیه روش برقرار کردیم، دمای اینو اندازه گیری کردیم، با استفاده از همون روابط لامپ کپاسیتنس متد و اینا اومدیم اچ رو حساب کردیم. حالا آزمایش رو اومدیم با یه سرعت هوای دیگه حساب کردیم، انجام دادیم، اندازه گرفتیم اچ رو. با تغییرات سرعت هوا ضرایب انتقال گرمایی به دست اومده که توسط این رابطه برازش شده. فیتینگ انجام دادیم، این رابطه رو به دست آورد. دقت کنید این رابطه H ضریب انتقال حرارت همرفته
جی پریم سوپرفیشیال ماس ولاسیتی است، یا رو ضرب در یو. رو دانسیته است، یو هم که سرعته. جی پریم هستش رو ضرب در یو. این رابطه به دست اومده. این رابطه فقط برای چی به دست اومده؟ برای هوا. فقط هم برای هوا قابل استفاده است. همه روابط دایمنشنالی که شما دارید فقط برای اون ماده‌ای که بیان شده استفاده میکنید. خب گفته جی پریم سرعت جرمی ظاهری بر حسب کیلوگرم بر متر مربع ثانیه، همون رو ضرب در یو، و اچ هم ضریب همرفت گرما بر حسب وات متر مربع کلوینه. از شما خواسته که ضریب انتقال جرم برای تبخیر آب از روی این سطح در هیدروژن رو به دست بیارید. پس دقت بکنید هندسه یکیه، منتها ما روابط انتقال حرارت رو برای یه ماده داریم، میخوایم انتقال جرم برای یه ماده دیگر رو پیدا کنیم. این جور موارد که شما روابط دایمنشنال دارید، استفاده از آنالوژی چیلتون و کالبون بهترین راهه. بذارید برم روی تابلو و از روی تابلو توضیح بدم. دوستانی که تابلو رو میبینن علامت مثبت رو بزنن. بله خیلی ممنون. رابطه‌ای که اینجا به شما داده شده که H برابر هستش با 21 و 3 پریم توان 6 دهم، این فقط مربوط هستش به هوا. رابطه دایمنشناله، فقط برای هوا میتونید برای این هندسه خاص استفاده کنید. دقت کنید توی رابطه چیلتون و کلبون هندستون باید ثابت باشه، همیشه هندستون نباید تغییر. خب من این رابطه رو که نمیتونم برای هیدروژن به کار ببرم، اما اگه تبدیلش کنم به یه رابطه بدون بعد، میتونم برای هیدروژن استفاده کنم یا برای هر ماده دیگه. رابطه مثلا شروود برابر با رینولدز به یه توانی ضرب در اشمیت به یه توان دیگه، این برای هر ماده قابل استفاده. پس من این رابطه رو به فرم بدون بعد درش بیارم. چون رابطه فقط سرعت رو عوض کرده، جی پریم هستش رو یو دیگه، چون فقط سرعت رو عوض کرده، بنابراین یعنی فقط رینولدز رو تغییر میده. من باید دنبال عدد بدون بعدی بگردم که تنها پارامتر مستقلش عدد رینولدز باشه. چه عدد بدون بعدی دارم که تنها پارامتر مستقلش عدد رینولدز؟ جی اچ برابر هست با سی اف دوم. سی اف هم که از مکانیک سیالات فقط شما در حقیقت میتونید استفاده بکنید و برابر هستش با از اطلاعات مکانیک سیالاتی اگر که استفاده بکنید برابر هستش با یه تابعی از رینولدز. الان صدای منو خوب دارین؟ بله. خب پس باید تبدیلش کنم به یه رابطه‌ای که فقط تابعیت رینولدز داشته باشه. جی اچ عددیه که برابر با سی اف دوم، فقط تابعیت رینولدز داره، برابر هستش با H روی سی پی در جی پریم فرانتل به توان 2/3.
JH و JD به طور کلی نوشته میشن برابر هستن با استنتون ضرب در اشمیت به توان 2/3 یا پرنتل به توان 2/3. برای انتقال حرارت اگر که شما بنویسید برابر هستش با ناسرت روی عدد پیکلت یا رینولدز پرنتل ضرب در پرنتل به توان 2/3. اینه. حالا اگر ناسرت رو جایگزین بکنید و رینولدز و اینا رو هم جایگزین بکنید، JH تون به این ترتیب نوشته میشه. توی اون جدول کتاب که الان نشون دادم گراشوف رو صحبت کردیم، مقدار JH رو هم براتون نوشتم و JD رو. خب من این رابطه JH کلیه، منتها اگر به جای H بذارم 21 و 3/10 جی پریم به توان 6/10، این میشه فقط مال هوا. چرا؟ چون این رابطه 21 و 3/10 جی پریم به توان 6/10 فقط مال هواست. پس سی پی هم باید هوا بذارم، پرنتل هم باید هوا بذارم. این تابع رینولدز فقط. چرا؟ چون CF2 دیگه. ضریب استکاک فقط تابع عدد رینولدز. فرم روابط تابعیتی رو به صورت توانی می نویسم همیشه. یعنی می نویسم برابر هست با M ضرب در عدد رینولدز که هستش جی پریم در طول مشخصه تقسیم بر میو به توان N. ما همیشه میگیم دیگه ناسلت برابر هستش با یه ثابتی ضرب در رینولدز به توان ضرب در پرنتل به توان. بنابراین این فرم مرسوم. خب دقت کنید، این رابطه کلیه. این رابطه چون اچش رو اختصاصی کردم فقط برای هوا درسته. اما اگر من مقادیر M و N رو به دست آوردم، تساوی این مقدار M رینولدز به توان N با JH هم کلیه. برای هر سیالی میتونم استفاده کنم. خب پس بذارید این کار رو بکنم. اگر از این استفاده کنم، دو طرف رو متغیر ما چی بوده؟ جی پریم بوده. توان جی پریم رو دو طرف با هم مساوی قرار بدم که این طرف توان جی پریم منهای 14 بوده، اون طرف توان جی پریم n. بنابراین n تون به دست میاد منهای 14. m رو باید پیدا بکنید. m مقدارش هست 21 ممیز 3 روی سی پی ای در چه دمایی؟ در همون دمای 38 درجه سانتیگرادی که به شما داده. در پرنتل ایر به توان 2/3 در چه دمایی؟ در همون 38 درجه سانتیگرادی که بهتون گفته. این برابر هستش با M ضرب در L روی ویسکوزیته هوا در همون دمای 38 درجه سانتیگراد به توان N که N رو به دست آوردیم برابر هستش با چند؟ منهای 14. خب سی پی هوا رو توی 38 درجه سانتیگراد بخونید، پرنتل رو بخونید، ویسکوزیته هوا رو توی 38 درجه سانتیگراد بخونید، مقدار M رو به دست بیارید. دقت بکنید جی پریم چون توانها رو برابر قرار دادیم از دو طرف تساوی حذف شد. شما نتیجه‌ای که به دست میارید اینه که ML به توان منهای 14 که L طول مشخص است. عدد رینولدز رو نوشتم جی پریم L، جی پریم رو یو میشه رو یو L روی میو. L طول مشخص است. پس M L به توان منهای 14 اگر که مقادیر سی پی و پرنتل و ویسکوزیته هوا رو جایگزین بکنید میشه 1/285. خب پس من یه رابطه بدون بعد به دست آوردم. JH برابر هستش با 1/285 L به توان 14. این M، این چیزی که اینجا نوشتم M هستش، ضرب در رینولدز
به توان n که مقدار nمون چقدره؟ منهای 14. این رابطه وقتی بدون بعد شد برای هر ماده‌ای قابل استفاده است. دیگه فقط برای هوا نیست. این رابطه برای هر ماده‌ای قابل استفاده است. برای همون هندسه میتونید به کارش ببرید. خب پس من اول رابطه رو تبدیلش کردم به رابطه بدون بعد. حالا میخوام برای انتقال جرم اینو استفاده کنم. برای انتقال جرم اگر بخوام استفاده کنم معادلم میشه JH برابر با JD. خب الان ضریب انتقال جرم رو پیدا کنم. ضریب انتقال جرم JD اگر از همون جدولی که نشون دادم گراشوف رو استفاده کنید، JD برابر هستش با F روی G در اشمیت به توان 2/3 و این رو رابطه بدون بعدش رو به دست آوردیم دیگه. هستش 1/285 L به توان 14 که این M بود ضرب در رینولدز مقدارش برابر هست با G پریم ضرب در L تقسیم بر میو به توان N یا منهای 14. این رابطه رو میتونم برای هیدروژن استفاده کنم. آنالوژی چیلتون کولبورن بود دیگه. JH مساوی JD. خب برای هیدروژن در 38 درجه سانتیگراد شما عدد اشمیت رو دارید برابر هستش با 1.47 گاز بدیهیه که باید اردر 1 باشه. دانسیته رو دارید برابر هستش با 794 کیلوگرم بر متر مکعب. ویسکوزیته رو در 38 درجه سانتیگراد دارید 9 ضرب در 10 به توان منهای 6 پاسکال ثانیه. جرم مولکولیش هم که برابر با 2. خب من چی رو میخوام پیدا کنم؟ میخوام این ضریب انتقال جرم F رو پیدا کنم دیگه. اگه F رو پیدا کنم میتونم ریت تبخیر آب در هیدروژن جاری روی اون شکل نامشخص رو به دست بیارم. خب توی این رابطه همه چیز معلومه. اگر شما سرعت هیدروژن رو دارید مقدار جی پریم میشه رو یو، جی که توی مخرج اف ظاهر شده مولیه، در حقیقت هستش سرعت مولی ظاهری، جی پریم هستش سرعت جرمی ظاهری برابر هستش با رو یو روی ام. ام اوریج برای چی نوشتم؟ چون هم بخار آب وجود داره هم هیدروژن دیگه. ام مخلوط باید بنویسم. اون تا چون توی این دما فشار بخار آب خیلی خیلی کمه، فشار جزئی بخار آب در هیدروژن کمه، من میتونم از اون مقدار بخار آبی که توی هیدروژن وجود داره صرف نظر بکنم و فقط هیدروژن خالص در نظر بگیرم. پس به این ترتیب مقدار جی رو هم شما میتونید حساب بکنید. مقدار جی برابر خواهد شد با، اگر مقادیر عددی با استفاده از این اطلاعاتی که بهتون دادم محاسبه کنید، میشه 0.6 کیلومول بر متر مربع ثانیه. جی پریمتون هم که 2 برابر اینه دیگه، نه 1.2. که خود این جی پریم برابر هستش با دانسیته ضرب در سرعت. سرعت رو بهتون گفته 15 متر بر ثانیه، ضربش بکنید میشه برابر با 1.2 حدودا.
خب همه این پارامترها معلومه. L به توان 14 با L به توان منهای 14 ساده میشه. جی پریم رو داریم. میو مربوط هستش به هیدروژن این بار، چون داریم برای هیدروژن حساب میکنیم. اشمیت هیدروژن استفاده میکنید. جی رو حساب کردیم برابر با 6 دهمه. اگر جایگزین بکنید مقدار ضریب انتقال جرم F به دست میاد، هستش 53/1000 کیلومول بر متر مربع ثانیه. خب حالا با استفاده از این میتونید ریت تبخیر آب رو هم پیدا بکنید دیگه. خیلی ابزار قدرتمندیه این آنالوژی چیلتون کولبورن. برای اینکه شما از اندازه‌گیری‌های ساده برای پیشگویی حالت‌های پیچیده استفاده کنید، مثل این حالت که ما از انتقال حرارت ساده تونستیم تبخیر آب در هیدروژن رو، ضریب انتقال جرم برای تبخیر آب در هیدروژن رو پیدا بکنیم. چرا F نوشتم؟ به خاطر اینکه این F چه ریت انتقال جرم کم باشه چه زیاد باشه میتونه استفاده بشه. شما اگر ریت کم باشه میتونید از این F استفاده کنید، ریت زیاد هم باشه از همین F، یا اینکه میتونید برای حالتی که ریت کمه F رو تبدیلش کنید به ضریب انتقال جرم K، از ضریب K استفاده کنید. سوالی هست؟ پس نتیجه‌ای که میگیریم اینه که اگر روابطی به صورت برازش شده برای یک ماده خاص داشتید، اون رابطه دایمنشنال فقط برای همون ماده درسته. اگه خواستید برای یه ماده دیگه استفاده کنید یا در حقیقت مثلا اطلاعات انتقال حرارت دارید خواستید برای انتقال جرم استفاده کنید، باید حتما تبدیلش کنید به روابط بدون بعد. روابط بدون بعد برای هر ماده قابل استفاده، برای همون هندسه البته. پس توی این مسئله هم دیدید ما روابطی که برای هوا بود اومدیم تبدیلش کردیم به رابطه بدون بعد. چرا تبدیلش کردیم به JH؟ به خاطر اینکه توی این رابطه‌ای که به ما داده بود فقط جی پریم عوض شده بود، یعنی سرعت هوا عوض شده بود، اثرات پرنتل رو بررسی نکرده بود. ما تنها عدد بدون بعدی داریم که فقط تابع رینولدز و اثر پرنتل یا عدد اثر اشمیت توش نیست، عدد JH یا JD. به همین خاطر تبدیلش کردیم به JH یا و بعد از آنالوژی چیلتون کولبورن JD، از روی اون ضریب انتقال جرم رو اومدیم تخمین زدیم. آنالوژی چیلتون و کولبورن کجاها قابل استفاده است؟ برای جریان توربولنت بدون هیچ گونه محدودیتی استفاده کنید. تساوی JH و JD رو بدون محدودیت برای جریان توربولنت استفاده کنید. برای جریان لامینار احتیاط کنید. چرا رینولدز و توانی نوشتم؟ به خاطر اینکه هیچ ایده‌ای ندارم تغییرات به چه صورته. شما توی همه این کورلیشن های ایمپریکالی که توی کتاب انتقال حرارت و کتاب انتقال جرم میبینید همش به همین صورته. روابط تجربی همش به همین صورته، یعنی می‌نویسن یه ثابتی ضرب در رینولدز و یه توان، پرنتل و یه توان. هر موقع که به یه تابعی برخورد کردید که هیچ ایده‌ای نداشتید تغییراتش چطوریه، تابع توانی بهترین انتخابه، به خاطر اینکه از تابع خطی و تابع نمایی و تابع در حقیقت معکوس نمایی رو میتونه براتون تقریب بزنه.
خانم قاسمی ما در دمای 38 برای هوا داشتیم، درسته؟ ولی وقتی تبدیلش کردیم به رابطه بدون بعد برای همه مواد درسته، فقط برای هوا دیگه نیست. این رو فکر کنم توضیح دادیم قبلا که اگر شما روابط انتقال جرم رو بیاید به صورت بدون بعد بر اساس یو استار و مثلا سی ای استار و اینها بنویسید، اینها معادلات بدون بعد شما دارای پاسخهای یکسان میشن با ضرایب مرزی یکسان که شما کافیه جواب اینها رو، چون نمیتونید از نظر ریاضی به دست بیارید، توی آزمایشگاه برای یه ماده خاص جواب رو به دست بیارید، منتها وقتی اون جواب به دست اومد برای همه ماده های دیگه هم برقراره. چرا؟ چون شما معادلات بدون بعد رو دارید پاسخش رو به طریق تجربی و آزمایشگاهی به دست میارید. آقای علی مردانی در مورد تشابه انتقال جرم و انتقال حرارت قبلا صحبت کردیم. گفتم که اگر معادلات انتقال جرم رو شما بیاید به صورت بدون بعد در بیارید، معادلات انتقال حرارت رو هم به صورت بدون بعد در بیارید، کافیه که در حقیقت عدد پرنتر رو تبدیل کنید به اشمیت. در این صورت دو تا معادله جوابهای کاملا یکسان خواهند داشت، ناسلت با شروود برابره و در حقیقت میتونید از این تشابه استفاده بکنید. اینو توی درس‌های قبلی بهش اشاره کرد. خب حالا روش رو پس یه پله رفتیم جلوتر. اولین کاری که میکنید اینه که شما میاید و توی جدول 3 نگاه میکنید برای هندستون رابطه هست یا نیست. اگه نبود توی جدول کتاب انتقال حرارت نگاه میکنید، اگه نبود چیلتون کولبورن. چیلتون کولبورن تقریب داره دیگه، دقیق که نیست ولی به هر حال یه تقریبی به شما میده. آقای علی مردانی از نظر فیزیکی به خاطر اینه که ادی که داره منتقل میشه همراه خودش هم میتونه انرژی گرمایی رو ببره، هم همراه خودش میتونه جرم رو ببره. بنابراین یه اسکالر رو داره منتقل میکنه. اینه که هیچ تفاوتی نمیکنه این اسکالر چیه، میتونه جرم باشه، میتونه انرژی گرمایی باشه. به همین خاطر از نظر فیزیکی این دوتا پدیده کاملا مشابه هم. نه طول مشخصه یکیه آقای نوربخش. ما داریم یه هندسه رو بررسی میکنیم، هندسه رو عوض نکردیم. دقت بکنید این جوابی که من به دست آوردم بر اساس رینولدز، دقت بکنید توی ام شما طول مشخصه ظاهر شد و توی عدد رینولدز هم طول مشخصه ظاهر شد، طوری که با هم حذف شدن. اگر شما بیاید و ابعاد این جسمتون رو بزرگتر بکنید، آیا این رابطه برقراره یا نه؟ یادآوری میکنم از انتقال حرارت و معادلات بدون بعد انتقال حرارت که برای انتقال جرم هم صادقه، پاسخش مثبته. اگه همه ابعاد شما در یک ضریب ضرب بشه به همون نسبت بزرگ بشه، بله میتونید از این رابطه استفاده کنید. خب بریم یه مثال دیگه که مثال جالبیه و این رو با هم مرور بکنیم. نیکل کربونیل یه ماده‌ایه که توی خالص سازی نیکل استفاده میکنن ازش. CO رو اگر که شما با نیکل جامد واکنش بدید یه محصول گازی تولید میکنه تحت عنوان نیکل کربونیل. این مثلا فرض بکنید اگر نیکل رو شما ناخالصی داشته باشه و یه فرض بکنید سنگ معدن نیکل رو در معرض CO قرار بدید، نیکل کربونیل تولید میشه. بنابراین نیکل شما منتقل میشه به فاز گاز. بقیه مواد ناخالصی که توی سنگ معدن نیکل هست باقی میمونن توی فاز جامد.
بعد این نیکل کربونیل رو میبرید واکنش معکوس میدید، تبدیل میشه به نیکل، دوباره نیکل خالص استخراج میکنید. یکی از کاربردهاشه. حالا بگذاریم مسئله انتقال جرمی رو میخوایم بررسی بکنیم. ما گاز CO داریم در دمای 50 درجه سانتیگراد خالصه و فشار 1 اتمسفر به مقدار 2000 کیلومول بر ثانیه از داخل یه بستر آکنده عبور میدیم که این بستر شما پر شده از ذرات کروی نیکل به قطر 12.5 میلیمتر. CO با ذرات نیکل جامد واکنش میده و محصول گازی نیکل کربونیل تولید میکنه. واکنش نیکل کربونیل بسیار سریعه، یعنی هر مقدار COی که برسه روی سطح نیکل بلافاصله تبدیل میشه به نیکل کربونیل. بنابراین شما غلظت CO روی سطح کره نیکل رو برابر با 0 میتونید همیشه بگیرید، چون هرچی CO میرسه روی سطح تبدیل میشه. بنابراین مقدار CO روی سطح کره نیکل برابر با 0. میخوایم از این CO خالص ورودی کسر مولی CO در خروجی بستر به 5000 اوم برسه، به 0.5%. بیشتر CO مصرف بشه. بستر ما دارای قطر 0.1 متر مربع است. میخوایم ببینیم چه ارتفاعی باید این بستر داشته باشه تا این مقدار CO به کسر مولی خروجی CO به 5000 اوم برسه. گفته از افت فشار و تغییرات دمایی صرف نظر بکنید. فرض کنید همدماست، این واکنش همدما نیست، ولی فرض کنید که ما حالا با انتقال حرارت اینو همدما نگهش می‌داریم. افت فشار داخل بستر رو فرض کنید که قابل صرف نظر کردنه. زمان رو خیلی بهش وقت ندیم که قطر کره‌های نیکل عوض بشه، اونم البته قابل حله، ولی برای این مسئله شما نمیخوایم توی یه زمان دلتا تی کوتاه که در اثر مصرف نیکل توی واکنش قطر این کره‌های نیکل تغییراتش قابل صرف نظر کردن. برای گاز در طول بستر خواص ثابت فرض میکنیم، ویسکوزیته و اشمیت مقادیر داده شد. تخلخل بستر شما یا اپسیلون برابر با 0.3، این رو توی صورت مثلا ننوشتم ولی اضافه کنید. جرم مولکولی نیکل کربونیل 170/73 و جرم مولکولی مونوکسید کربن 28 هستش. خب برم روی تابلو و اونجا ادامهش رو بگم. کره‌های نیکل توی بستر قرار گرفتن. گاز CO از روی این کره ها عبور میکنه و اینجا وای CO، من با وای نشون بدم دیگه، هر جا وای می نویسم منظور مربوط به مونوکسید کربونه. اینجا وای برابر با 1، اینجا وای میخوایم برابر با 0.5% یا 5000 اوم بشه. واکنش رو هم که نوشتم براتون به چه صورت واکنش داره انجام میشه. واکنش در حقیقت استوکیومتری رو دارید. برای اینکه این مسئله رو حلش بکنیم به این ترتیب عمل میکنیم که باید اولا ببینیم که از چه ضریب انتقال جرمی استفاده کنیم
این ضریب انتقال جرمی که ما اینجا استفاده میکنیم دقت بکنید. بسخواهی میکنم. بفرمایید. شما الان تصویر سفر رو واسمون شیر کردین؟ تصویر سفر؟ نه خیلی ممنون، تذکر دادید، فراموش کردم این سفر رو شیر کنم. خیلی ممنون، مرسی. الان همه صفحه تابلو رو میبینن؟ بله مرسی. خب این در حقیقت کره های نیکل کربنی رو نگاه میکنید، داخل بستر قرار گرفته. CO خالص کسر مولی 1 وارد میشه و کسر مولی 5000 خارج میشه. باید ببینیم توی این مسئله اولا نسبت فلاکس ها چیه، ثانیاً تغییراتی که داره اتفاق میفته به چه صورته. دقت کنید روی واکنشی که در حقیقت داره انجام میشه و CO تبدیل میشه به نیکل کربنی. بنابراین شما در حقیقت در طول بسترتون رینولدزتون داره تغییر میکنه، چون CO مصرف میشه نیکل کربنی تولید میشه. بنابراین نیکل کربنیلی که تولید میشه جرم مولکولی بالاتری داره، باعث میشه که مقدار جی پریم شما یا دانسیته گازتون تغییر بکنه. دانسیته گاز که تغییر بکنه رینولدز تغییر میکنه. در طول بستر رینولدز متغیره، بنابراین ضریب انتقال جرم متغیره. علاوه بر اون درایوینگ فورس انتقال جرم هم متغیره، چون یک طرف شما روی سطح کره‌های نیکلی همیشه غلظت 0 رو دارید، ولی توی بالکتون غلظت از وای 1 میرسه به وای 5000. در طول بستر داره تغییر میکنه این غلظتتون. خب همه این پارامترها رو باید در نظر بگیرید. اول بیام نسبت فلاکس ها رو به دست بیارم. گفتم توی واکنش های استوکیومتری که شما می نویسید n هر ماده به عدد استوکیومتریش مقدار ثابتی است. عدد استوکیومتری نیکل کربنیل ضریبش 1، طرف محصولات مثبت میشه به اضافه 1. برای CO چون جزء مواد اولیه است عدد استوکیومتریش منفیه، ضریبش 4 میشه منهای 4. این همیشه مقدار ثابتی. پس رابطه فلاکس ها رو برای واکنش های شیمیایی شما میتونید به این ترتیب به دست بیارید. اگر نسبت فلاکس ها رو بخوام که هستش NCO تقسیم بر NCO به اضافه N نیکل کربنی، این رو بخوام مقدارش رو پیدا بکنم، میتونید از رابطه بالایی استفاده کنید. NCO رو بذارید منهای 4 N نیکل کربنیل و این نسبت رو به دست بیارید برابر با 4/3. نسبت فلاکس ها به این ترتیب به دست میاد. Na یا NCO در حقیقت برابر هستش با 4/3 F ln 4/3 منهای وای CO. من تا گفتم من دیگه همشو می‌نویسم وای، هر جا نوشتم وای منظورم وای CO. 4/3 منهای 0 غلظت روی سطح کره نیکلیه، وای CO غلظت در بالک. شما انتقال جرم از بالک به سطح کره نیکل دارید، بنابراین Na رو میتونید به این ترتیب بنویسید. خب این رو اگر که شما در نظر بگیرید به این ترتیب نوشته شده، من میتونم یک المانی در نظر بگیرم از این بستر به ارتفاع دلتای Z و یک موازن جرم جزئی برای CO بنویسم به این ترتیب که مقدار در حقیقت وای منظور کسر مولی CO در G در S سطح مقطع بستره، G سرعت مولی ظاهریه.
سرعت مولی ظاهری رو ضرب در سطح مقطع بکنید میشه سرعت مولی، میشه کیلومول بر ثانیه. این در ورودی یعنی در زد، اگر محور زد رو این بگیرم، برابر است با مقدار خروجی یعنی وای جی اس در زد به اضافه دلتا زد. یه مقدارم توی واکنش مصرف شده دیگه. مقداری که توی واکنش مصرف شده چه مقداریه؟ همون مقدار COی که از بالک منتقل شده روی سطح کره. خب چقدر این؟ چون گفتیم هر COی که توسط انتقال جرم میرسه روی سطح کره تو واکنش بلافاصله آنن مصرف میشه. خب این مقدار مصرف شده چقدره؟ برابر هستش با 4/3 ضرب در F ضرب در ln. حالا بنویسم Na دیگه، تکرارش نکنم، اینجا Na رو نوشتم. اینه NaCO برابر هستش با NaCO منتها NaCO به ازای واحد سطح. ضربش بکنم در سطح ویژه یا A میشه به ازای واحد حجم. ضربش بکنم در حجم این المان که برابر هست S دلتای Z. S سطح مقطع بود دیگه، نه؟ S دلتای Z. این رابطه من موازنه مولیم روی جزء CO درست میشه. خب پس دقت بکنید خیلی ساده نوشتم ورودی برابر است با خروجی به اضافه مقدار مصرف شده. G عبارت است از سرعت مولی ظاهری که ضرب در S بشه میشه دوی مولی. Y کسر مولی CO در هر مقطع از بستر Y تابعیت Z داره، بقیه پارامترها هم تابعیت Z دارن. خب اگر این رابطه رو مرتب کنم، دو طرف رو تقسیم کنم بر S دلتا Z، S ثابته، تقسیم کنم بر S دلتا Z، دلتا Z رو به سمت 0 میل بدم، معادله موازنه جرم جزئی حاکم بر این سیستم به دست میاد. می نویسم میشه دی جی وای منظور وای سی او به دی زد برابر هستش با منفی ان سی او در A سطح ویژه است. الان توی این قسمت پایین جدول 3 بهتون گفتم با استفاده از اپسیلون چطور به دست میاد. اپسیلون برابر با 0.3 A رو میتونید به این ترتیب مقدارش رو با استفاده از اون رابطه حساب کنید. خب تا اینجا روشنه؟ سوال نیست؟ خب نه سوال نیست، همه متوجه شدن. خیلی خوب ادامه بدیم. باید تغییرات دوی مولی رو در داخل بستر پیدا کنم. این قسمت رو لطفاً خوب دقت کنید. مقدار CO ورودی برابر با G0 دوی، در حقیقت دارم سرعت ظاهری مولی رو می نویسم به ازای واحد سطح، دوی مولی به ازای واحد سطح با G0 دارم نشون میدم. G0 در حقیقت ورودیه، این رو بنویسم ورودی. مقدار نیکل کربونیل در ورودی 0 و مقدار کل برابر با G0. مجموع این دوتا کل رو تشکیل میده دیگه، مجموع CO و نیکل کربن. حالا توی هر مقطعی از این
بستر که شما نگاه بکنید مقدار CO برابر با چقدر؟ برابر هستش با G در Y. مصرف میشه CO دیگه، G صفر نیست. به یه مقطعی از بسترتون فرض کنید که دبی ملی عبوری برابر با G، سرعت ملی ظاهری عبوری برابر با G، ضرب در کسر ملی CO بکنید میشه این مقدار CO عبوری. چقدرش مصرف شده؟ اختلاف بین G0 و GY مصرف شده. پس G0 منهای GY از CO مصرف شده. به ازای هر مول CO مصرف شده چقدر نیکل کربونیل تولید میشه؟ 1/4. مجموع این دوتا رو شما اگر که استفاده بکنید، این جیه این بود دیگه توی ورودی، ولی این یکی که دارم بنویسم در هر مقطع هست. در هر مقطع این بستر شما این صحیحه. جی مجموع این دوتاست، مجموع در حقیقت CO و نیکل کربونیل. بنابراین میتونید بنویسید برابر هستش با G0 چهارم به اضافه 3 چهارم GY. از اینجا میتونید G رو پیدا کنید. بنویسم رابطه G رو در هر مقطع برج مقدار G شما در حقیقت برابر خواهد شد با G0 روی 4 منهای 3 Y. G0 ورودی معلوم مقدارش، Y در طول برج تغییر میکنه در طول بستر، G هم در طول بستر به این ترتیب مقدارش تغییر خواهد. خب حالا معادله‌ای که نوشتم برای موازنه جرم، معادله حاکم بر این به این ترتیب بود که دی جی وای توش ظاهر میشه. دی جی وای رو میتونم بنویسم برابر هستش با دی جی صفر روی 4 منهای 3 وای در یه وای ضرب کنم. خب اینو دیفرانسیل بگیرید ازش دیگه. وای متغیرتونه، جی صفر که ثابته، فقط وای متغیره. اینو اگر که دیفرانسیل ازش بگیرید برابر خواهد شد با 4 جی صفر روی 4 منهای 3 وای به توان 2 در دی وای. به جای اون دی جی وای توی معادله حاکمی که از موازنه جرم جزئی نوشتم، این رو جایگزین میکنم. سوالی روی این اسلاید اگر نیست برم روی صفحه بعدی. نه سوال نیست. بنابراین معادله من، معادله دیفرانسیلی که نوشتم به این ترتیب نوشته میشه: 4 جی صفر روی 4 منهای 3 تا وای به توان 2 دی وای برابر هستش با منفی NaCO در A دی Z. حالا میتونم این منفی A در NaCO رو هم بیارمش این طرف، انتگرال بگیرم از دو طرف رابطه. در بالای بستر
این زد بود دیگه نه؟ در بالای بستر که زد مساوی صفره متغیر ما چیه؟ کسر مولی CO 1. در پایین بستر که اچه، فرض کنید این ارتفاع بسترتون برابر با اچ باشه. در پایین بستر کسر مولی CO برابر با 5000. این رو اگر که بتونم حساب بکنم میتونم ارتفاع بستر رو به دست بیارم. روش حل اینه. تا اینجاش که مدل سازی مسئله بود، خیلی ساده این کار انجام شد. روش حلش رو دقت بکنید. روش حل مسئله به این ترتیبه که شما میاید وای بین 1 تا 5000 انتخاب میکنید خودتون. مقدار وای رو که انتخاب کردید از رابطه‌ای که برای جی داشتیم بر حسب وای مقدار جی رو محاسبه میکنید. جی برابر با چی بود؟ برابر بود با جی صفر روی 4 منهای 3 تا وای. پس هر وایی که انتخاب کردید مقدار جی معلوم میشه. توی مرحله بعدی جرم مولکولی متوسط رو حساب میکنید. برای چی میخوام جرم مولکولی متوسط رو؟ چون میخوام رینولدز رو حساب کنم. برای رینولدز جی پریم رو میخوام. جی پریم برابر هستش با جی ضرب در ام اوریج. خب ام اوریج چیه؟ هستش وای ضرب در جرم مولکولی CO که هستش 28 به اضافه 1 منهای وای ضرب در جرم مولکولی نیکل کربونیت که هستش چقدر؟ 170 و نمیدونم چقدر نوشتم براتون. جی پریم رو حساب میکنم. جی پریم برابر هستش با جی ضرب در ام اوریج. نمی نویسم چون جا ندارم خیلی. جی پریم هستش جی ضرب در ام اوریج. این رو حساب میکنم. رینولدز گوند رو می نویسم. رینولدز گوند برابر هستش با جی پریم ضرب در دی پی. دی پی قطر ذرات برابر هستش با 12.5 میلیمتر تقسیم بر میو که میو گاز رو گفته بود در طول بستر مقدار ثابتی در نظر بگیرید. متوسط بستر بالا و پایین رو میگیریم معمولا. مقدار جی دی رو از رابطه استرسه کتاب، همون رابطه اولی که گفتم برای گازها میشه استفاده کرد، از اون رابطه میتونم استفاده کنم، مقدارش رو حساب کنم. رابطه رو چی نوشته بود؟ اینجا می نویسم این رابطه بود جی دی برابر هستش با مقدار 2.6 روی اپسیلون در رینولدز گوند به توان منهای 575,000. این رینولدز گونده، این 575,000. خب رینولدز معلومه، جی دی رو حساب میکنم. جی دی که حساب شد اف رو حساب میکنم. جی دی برابر هستش با اف روی جی ضرب در اشمیت به توان 2/3. پس اف میتونه از اینجا از روی جی دی اف حساب بشه. دقت بکنید من دارم در طول بستر وای رو از مقدار 1 تا 5000 مقادیر مختلف استفاده میکنم. ضریب F رو برای طول بستر دارم حساب میکنم در نقاط مختلف چطور تغییر میکنه. وقتی که F مشخص بشه N رو میتونم تعیین کنم. N رو رابطه‌اش رو نوشتم براتون، هستش 4/3 F ln توی صورت 4/3 توی مخرج 4/3 منهای y. و y رو که خودم اینجا بهش عدد دادم، f رو که به دست آوردم، میتونم مقدار n رو بر حسب y پیدا کنم. و آخرین پارامتری که می نویسم منهای 1 روی 4 منهای 3y به توان 2 در NCO. این هم NCO دیگه. این رو مقدارش رو محاسبه میکنم. چرا؟ به خاطر اینکه توی انتگرال هم این ظاهر شده.
میخوام این انتگرال رو حساب کنم. حالا G0 و A که ثابتن میاد از انتگرال بیرون، ولی انتگرال این رو در حقیقت باید بتونم حساب کنم تا طول بستر رو پیدا کنم. خب خیلی راحت این جدول رو میتونید توی اکسل تشکیل بدید، با استفاده از توابع اکسل بنویسید و انتگرالتون رو حساب کنید. من اینجا فقط نشون بدم تغییرات به چه صورته. خب تا اینجا اگه سوال نیست روش حلش رو بگم. توی اسپردشیت اکسل اینو حلش کردم، به اشتراک بذارم. خب ببینید من اینجا این ستون اول وای رو نوشتم، جی رو نگاه کنید تعریف کردم، هستش در حقیقت مقدار G0 که G0 ما 200 هستش، 2000 بود دبی مولی ورودی، تقسیم بر 1/10 سطح مقطعش بکنیم میشه 200، بنابراین مقدارش برابر با 200. پس اینجا در حقیقت مقداری که نوشتم این بالا میبینید G0 تقسیم بر 4/3 در وای، همون رابطه ای که الان توی این جدول نوشتم. جرم مولکولی متوسط هستش 28 ضرب در وای به اضافه 1/وای ضرب در 170/73. جرم مولکولی متوسط رو حساب کردم. جی پریم حاصل ضرب جی در جرم مولکولی متوسط، این دو تا ستون قبلی رو در هم ضرب کردم. رینولدز گوند هستش مقدار جی پریم ضرب در قطر ذرات تقسیم بر ویسکوزیته که میتونم حساب کنم. جی دی با استفاده از رابطه‌ای که نوشتم بر حسب رینولدز مقدار جی دی رو همون رابطه رو جایگزین کردم، اپسیلون برابر با 0.3. از روی جی دی مقدار اف رو پیدا کردم، اف روی جی ضرب در اشمیت به توان 2/3 برابر با جی دیه، بنابراین به این ترتیب میتونم اف رو حساب کنم. توی رابطه فلاکس اگر که جایگزین کنم NaCO به دست میاد، یعنی 4/3 F 4/3 ضرب در F ضرب در ln 4/3 تقسیم بر 4/3 منهای y که هم y و هم F رو در حقیقت محاسبه کردم. این عبارت داخل انتگرال رو در حقیقت نوشتم توی این ستون حساب کردم. و اگر شما اینجا در حقیقت برای وای میتونید مقادیر مختلف استفاده کنید. من مثلا فرض کنید که فاصله 5000 رو انتخاب بکنم و این رو کپی بکنم توی این خب این کامپیوتر ما خیلی قدیمی هنگ کرد. بذارید اون که همه جوابا رو توش نوشتم بیارم. یه توضیح دادم چطور میتونید در حقیقت این ستون‌ها رو بنویسید و مقادیر رو حساب کنید. این مقادیر رو میبینید من 5000 گرفتم، شما میتونید اینا رو متفاوت بگیرید. بعد انتگرال رو از طریق زوزنقه‌ای حساب کردم، یعنی هر کدوم این فواصل رو یه زوزنقه گرفتم، سطح زیرمانعنی رو نوشتم، ریاضیات 1 به خاطر میارید.
مقدار انتگرال رو ضرب در حقیقت همون مقدار G0 روی A کردم که بشه Z و به این ترتیب Z رو پیدا کردم. پس Y رو اومدم بهش عدد دادم، مقدار Z رو پیدا کردم و این رو ادامه دادم تا جایی که مقدار Y شما برابر با 5000 شده که Hتون یا Zتون میشه 16 صدم متر. پس ارتفاع بستر لازم برای اینکه نیکل کربونیل برسه به 5000 کسر مولیش برابر با 16 صدمه. حالا اینا رو هم رسم کردم براتون. ببینید مثلا تغییرات کسر مولی CO در طول بستر چقدره. از 1 شروع میشه، با سرعت شروع میکنه به کاهش پیدا کردن، ولی دیگه مثلا فرض بکنید از زد حدود 12 صدم به بعد تغییرات وای دیگه خیلی قابل توجه نیست. چرا این اهمیت داره؟ به خاطر اینکه شما اگه میبینید که انتقال جرم به اندازه کافی براتون صورت نمیگیره، لازم نیست بسترتون رو خیلی بزرگ کنید. ارتفاع اینو مثلا بیاید نمیدونم به جای 16 صدم متر یا 16 سانتی متر مثلا فرض کنید نیم متر بگیرید. خب دیگه انتقال جرمی اتفاق نمیفته. ممکنه این از 5000 بشه مثلا 4000. ببینید در حقیقت درایوینگ فورس انتقال جرم شما دیگه خیلی کم شده، به صفر نزدیک شد. تغییرات غلظت به این ترتیبه، این طول بستره و این در حقیقت غلظت. استاد ببخشید من عذرخواهی میکنم مجددا میونه کلامتون پریدم. الان بازم دارین از روی تخته توضیح میدین درسته؟ بله این رفت بیرون، من مجدد شیر نکردم. درست میفرمایید. یه بار دیگه خیلی ممنون. الان این تصویر رو شما میبینید؟ بله. خب این در حقیقت گفتم چجوری در حقیقت اون جدول رو تشکیل دادم و اکسل رو اعدادش رو پر کردم و محاسبات انتگرال رو از روش زوزنقه‌ای انجام دادم. روش زوزنقه‌ای رو توی ریاضیات 1 اون روزا میگفتن، حتما به شما میگن. سطح زیر منحنی رو به زوزنقه‌های تقسیم میکنیم، مساحت این زوزنقه‌ها رو حساب میکنیم. البته اونایی که درس کاربرد ریاضیات دارن احتمالاً روش‌های خیلی پیشرفته‌تر هم بلدن، میتونن از اون روش هم استفاده کنن، ولی من از همین روش ساده زوزنقه‌ای استفاده کردم. تغییرات کسر مولی مونوکسید کربن در طول بستر به این ترتیبه: از 1 شروع میشه میرسه به 5000 و میبینید که عملاً اون قسمت مؤثر بستر شما قسمتی است که درایوینگ فورس انتقال جرم شما به اندازه کافی هست. مثلا از 0.1 به بالا دیگه درایوینگ فورس خیلی کم میشه و تغییرات وای خیلی ناچیز هست. اگه طول اینو از این هم بیشتر بکنید دیگه احتمالاً این 5000 مثلا 1 متر دیگه اضافه کنید شاید برسه به 4000 دیگه، چون درایوینگ فورس انتقال جرم خیلی کم شده. در نتیجه افکتیونس بستر شما به اندازه کافی نیست. حالا بگذاریم، به هر حال این تغییرات وای هستش. رینولدز در طول بستر تغییر میکنه و در نتیجه F ضریب انتقال جرم. ضریب انتقال جرم رو هم اگر نگاه بکنید بر اساس همین جدول و اطلاعاتی که حساب کردم براتون رسم کردم. در ورودی به خاطر اینکه کسر مولی 1 بیشترین ضریب انتقال جرم رو شما دارید، هر چقدر که جلوتر میاد ضریب انتقال جرم شما کمتر میشه. چرا کمتر میشه؟ عدد رینولدزتون رو ببینید. چون CO داره تبدیل میشه به نیکل کربونیل و 1 مول CO تبدیل میشه به 1/4 مول نیکل کربونیل، سرعت شما کاهش پیدا میکنه. سرعت که کاهش پیدا بکنه رینولدز کم میشه و ضریب انتقال جرمتون کاهش پیدا میکنه. عدد دیگه ای که براتون رسم کردم فلاکس لحظه‌ای یا فلاکس محلی CO در طول بستر. همونطور که میبینید در ورودی بستر بیشترین مقدار رو داره، بعد شروع میکنه به کاهش پیدا کردن و در انتهای بستر در حقیقت مقدارش به 0 نزدیک میشه.
اینم از تولید نیکل کربونیل در یک بستر آکنده یا به طور کلی برای حل مسائلی که شما تغییر فلاکس دارید در طول دستگاه. دو حالت داشتیم. یه حالتی بود که ما میتونستیم از NB صفر استفاده بکنیم، از ضرایب K استفاده کنیم با غلظت ثابت دیواره که اونجا از دلتا سی LM یا دلتا غلظت LM استفاده میکنیم. اینجا از اون نمیتونیم استفاده کنیم. چرا؟ به خاطر اینکه NB صفر نیست، این ضریب 4/3 اضافه میشه. 4/3 شما دیگه به صورت XBM نمیتونید تعریف کنید. باید حتما المان بگیرید و به طریقه المانگیری و به دست آوردن معادله مدل حلش بکنید. این مسئله رو هم با هم مرور کردیم. جلسه آینده در مورد انتقال حرارت و انتقال جرم توأم و مدل های انتقال جرم سعی میکنم دیگه سریعتر بگذرم. خیلی وقت گذاشتیم روی این فصل به خاطر اینکه درکش رو برای شما آسان تر بکنم. جلسه آینده راجع به آخرین قسمت فصل 3 یعنی انتقال حرارت و جرم توأم صحبت خواهیم کرد. اگر سوالی هست بفرمایید. سوال نیست؟ خیلی خوب، خیلی ممنون. همتون رو به خدا میسپارم.